این عکس‌ها رو خوب ببینید. احتمالا شما هم قبلا عکس همچین سازه‌های عظیمی رو دیده باشید، اما شاید ندونید که اینها بزرگترین سازه‌های تاریخ هستن که بشر حدود 100 سال پیش تونست به پرواز در بیاره. طول بعضی از این کشتی‌های هوایی تا 245 متر میرسید. اگه نمیدونید 245 متر چقدر میشه، باید بگم که بزرگترین هواپیمای مسافربری جهان ایرباس A380 فقط 72 متر طول داره و اگه بخوایم یک مقیاس بهتر داشته باشیم، باید بگم که این کشتی‌های هوایی تقریباً هم اندازه کشتی تایتانیک بودن. اما نکته‌ای که برامون جالب میشه اینه که اگه 100 سال پیش تونستن همچین سازه‌هایی رو بسازن، پس چرا امروزه هیچ اثری از این کشتی‌ها نیست؟ چرا این کشتی‌ها به یکباره کنار گذاشته شدن و در صنعت هوایی امروز کمتر ازشون استفاده میشه؟ توی این ویدیو نکات بسیار جالبی رو در مورد کشتی‌های هوایی بررسی می‌کنیم که قطعاً شگفت‌زده‌تون می‌کنه. من مهدی زینعلی ام و اینجا استودیو شیر. پیشینه اولین کشتی‌های هوایی رو باید تو قرن 17 جستجو کرد. یعنی زمانی که فرانچسکو لانا دترزی که به عنوان پدر هوانوردی شناخته میشه، طرحی برای وسیله نقلیه ارائه داد که توسط 4 گوی مسی از زمین بلند میشد. اما این فقط یک نظریه و ایده روی کاغذ بود. اولین بالون‌های واقعی توسط آزمایش‌های اولیه اتیم و ژوزف مونگلوفیه، 2 برادر فرانسوی ساخته شد. اونها فهمیدن که هوای گرم وقتی درون یک کیسه سبک قرار بگیره باعث بالا رفتنش میشه، چرا که هوای گرم چگالی کمتری نسبت به هوای اطراف داره. اما نخستین پرواز واقعی انسان تو تاریخ 21 نوامبر 1783 رقم خورد، زمانی که ژان فرانسوا پیلاتر و فرانسوا لوران سوار بر یک بالون هوایی گرم که توسط برادران مونگلوفیه ساخته شده بود شدن و در آسمان پاریس به پرواز در اومدن. این رویداد اولین پرواز تاریخ بشر بدون وابستگی به سطح زمین بود و راه رو برای توسعه صنعت هوانوردی هموار کرد. این بالون موفق شد مسافت 5 مایل یعنی 8 کیلومتر رو طی کنه و گرمای مورد نیازش برای پرواز رو هم از سوختن چوب به دست بیاره. با این حال بالون غیر قابل کنترل بود و جهت حرکت اون رو باد تعیین می‌کرد. در مورد ژان فرانسوا پیلاتر باید اشاره داشت که اون را اولین درگذشته سوانح و حوادث هوایی هم می‌دونن که 2 سال بعد از این اتفاق در یک پرواز بر فراز کانال مانش کشته شد. تو همون سال 1783 که اولین پرواز با بالون انجام شد، ژاک چارلز دانشمند فرانسوی چند ماه بعد اولین بالون پر شده از هیدروژن رو به پرواز در آورد. این گاز به دلیل وزن کمتر نسبت به هوای اطرافش شناوری بیشتری داشت و تا ارتفاع 550 متر بالا رفت و به مدت 45 دقیقه پرواز کرد. و نکته جالب اینه که در نهایت وقتی در اطراف یک روستا به زمین نشست، اهالی وحشت‌زده روستا به این بالون حمله کردند و اون رو نابود کردن. تو قرن 19 تلاش‌ها برای ساخت وسیله‌ای هوایی که بتونه مسیر خودش رو کنترل کنه شدت گرفت. سال 1852 هنری گیفارد فرانسوی اولین کشتی هوایی واقعی رو ساخت. این وسیله که با گاز هیدروژن پر شده بود، دارای موتور بخار و یک پروانه بزرگ برای هدایت بود. اگرچه سرعت اون تنها حدود 10 کیلومتر بر ساعت بود، اما این اختراع نشون داد که میشه وسیله‌ای هوایی ساخت که بشه مسیرش رو کنترل کرد. این کشتی هوایی با موتور بخار مسافتی در حدود 30 کیلومتر رو طی کرد و از اون به عنوان اولین پرواز موتوردار تاریخ یاد میشه. مدلی از این کشتی در موزه علوم لندن به نمایش در اومده که در تصویر میبینید. در سال 1884 فرانسه کشتی هوایی لا فرانسیس رو ساخت که با استفاده از موتور الکتریکی کار میکرد و تونست به صورت موفقیت آمیزی پرواز کنه. این دستاورد باعث شد توجه جهانی به پتانسیل کشتی‌های هوایی جلب بشه. توی این دوران توسعه موتورهای احتراق داخلی نیز کمک کرد تا کشتی‌های هوایی سریعتر و کارآمدتر بشن. اما بعد از تمام این تجربیات کوچیک و بزرگ و اشتیاق بیشتر برای پروازهای طولانی، زیپلین ها همه چی رو تغییر دادن. تو اوایل قرن 20 به ویژه در دهه 1920 و 1930 کشتی‌های هوایی به اوج محبوبیت رسیدن. تو این دوران شرکت‌های هوایی مثل زیپلین در آلمان کشتی‌های هوایی عظیمی رو ساختن که قادر بودن صدها مسافر رو در مسیرهای طولانی جابجا کنند.
یکی از مشهورترین این کشتی‌ها گراف زیپلین یا LZ-127 بود که تو سال 1929 تونست دور دنیا رو فقط در 21 روز طی کنه. این گول پرنده با 236 متر طول میتونست تا 50 نفر شامل 24 مسافر و 6 خدمه رو حمل کنه. این کشتی‌های هوایی به طور مرتب از آلمان به مقصدهایی مثل برزیل، آرژانتین و ایالات متحده پرواز می‌کردند. سفرهای مجلل با این کشتی‌های هوایی تجربه‌ای بی‌نظیر بود. سالن‌های غذاخوری، اتاق‌های لوکس و پنجره‌های بزرگی که منظره‌ای خیره کننده از آسمون ارائه می‌دادند، همه نشونه از دوران شکوه این وسایل داشتند. اسم زیپلین از فردیناند فون زیپلین، ژنرال و مخترع آلمانی گرفته شده. اون در اواخر قرن 19 طراحی یک کشتی هوایی با اسکلت فلزی را آغاز کرد. اولین زیپلین تو سال 1900 به پرواز در اومد. این کشتی هوایی با گاز هیدروژن پر شده بود و دارای ساختاری سخت و مقاوم بود که میتونست در برابر فشارهای جوی و باد مقاومت کنه. اسکلت آلومینیومی اون با پارچه‌ای مخصوص پوشونده شده بود که باعث سبکتر شدن اون میشد. زیپلین‌ها به دلیل ظرفیت حمل بار زیاد و قابلیت پرواز طولانی به سرعت محبوب شدند. در اوایل قرن 20 زیپلین‌ها در حمل و نقل مسافران و کالاها استفاده می‌شدند. این وسایل با کابین‌های مجلل و امکانات رفاهی تجربه منحصر به فرد برای مسافران ایجاد می‌کردند. زیپلین‌ها همچنین در عملیات نظامی هم نقش مهمی ایفا می‌کردند. در طول جنگ جهانی اول، آلمان از کشتی‌های هوایی به عنوان یک ابزار نظامی استفاده کرد. زیپلین‌ها برای بمباران شهرها و پایگاه‌های دشمن مورد استفاده قرار می‌گرفتند. با این حال، این کشتی‌ها به دلیل سرعت پایین و اندازه بزرگ هدفهای آسونی برای هواپیماها و توپ‌های ضد هوایی بودند. در نتیجه استفاده نظامی از اونها به مرور زمان کمتر شد. اوایل قرن 20 با پیشرفت سریع تکنولوژی، این گول‌های پرنده خیلی زود به نمادی از تجمل و پیشرفت تبدیل شدند و بین شهرهای مختلف جهان در ارتفاع 305 متری رفت و آمد می‌کردند. طولی نکشید که کابین‌های ساده و کوچیک مسافران به فضای مجلل و مجهز برای مسافت‌های طولانی تبدیل شدند. به عنوان مثال تو دهه 30 قرن 20 سفر از آلمان به برزیل با کشتی‌های هوایی حدود 3 روز طول می‌کشید و در طول این مدت مسافران از فضایی برای استراحت، معاشرت و صرف غذاها و نوشیدنی‌های مجلل لذت می‌بردند. در حالی که خود فردیناند زیپلین تو سال 1917 از دنیا رفت، اما ساخت و تولید زیپلین‌ها متوقف نشد و حتی سرعت بیشتری پیدا کرد. تو سال 1936 شرکت زیپلین ساخت کشتی هوایی گول‌پیکر دیگه‌ای به اسم LZ-129 هیندنبرگ رو به پایان رسوند. این کشتی هوایی با کابین‌های بزرگ و غذاهای لذیذ برای مسافران به سرعت به مظهر سفرهای هوایی مجلل تبدیل شد. در واقع هیندنبرگ تجربه‌ای مشابه کشتی‌های اقیانوس پیما رو در آسمون‌ها ارائه می‌کرد. هیندنبرگ هنوز هم بزرگترین کشتی هوایی تاریخ محسوب میشه و قطعاً چشمگیرترین وسیله نقلیه پرنده‌ای که تا به امروز ساخته شده. این کشتی هوایی 245 متر طول و 41 متر قطر داشت و مجموع ظرفیت هیدروژن اون نزدیک به 200 میلیون لیتر بود. اون میتونست تا 70 مسافر رو در کابین‌های مجلل اختصاصیش حمل کنه. قسمت مسافران هیندنبرگ از چندین بخش مثل سالن غذاخوری، سالن استراحت و حتی اتاق سیگار کشیدن تشکیل شده بود. سالن غذاخوری این کشتی هوایی از بالاترین استانداردهای اون زمان بهره مند بود. حتی برای اقامت مسافران 25 کابین مجلل مثل کوپه‌های قطار طراحی شده بود. در قسمت جلوی کشتی هم عرشه‌ای وجود داشت که امکان دیدن مناظر بیرون رو برای مسافران فراهم می‌کرد. برای تهیه غذا در هیندنبرگ از بهترین سرآشپزهای اروپا استفاده شده بود و منوهای غذایی ارائه می‌شد که در بهترین هتل‌های جهان هم وجود نداشتند. هرچند بلیط‌های سفر با هیندنبرگ اصلاً ارزون نبودند، اما این کشتی هوایی مشتریان زیادی داشت و برای ثروتمندان سفر با هیندنبرگ نوعی افتخار محسوب می‌شد. محبوب‌ترین مسیر پروازی هیندنبرگ که بر فراز اقیانوس اطلس بود، حدود $400 معادل $7500 امروز هزینه داشت و هیندنبرگ این مسیر رو در کمتر از 2 روز طی می‌کرد. اما همین کشتی هوایی لوکس و مجلل مهمترین دلیل برای کنار گذاشتن کشتی‌های هوایی در قرن 20 شد. یکی از مهمترین نقاط عطف در تاریخ کشتی‌های هوایی حادثه هیندنبرگ بود. در 6 می 1937 این کشتی هوایی در حالی که تو نیوجرسی آمریکا در حال فرود بود، دچار آتش سوزی شد. این حادثه که تنها 37 ثانیه طول کشید باعث مرگ 36 نفر از 97 سرنشین اون شد. این کشتی هوایی با هیدروژن پر شده بود که گازی به شدت قابل اشتعاله. اگرچه دلیل دقیق حادثه هنوز مورد بحثه،
اما بسیاری از کارشناسان معتقدند که تخلیه الکتریکی باعث آتش گرفتن هیدروژن داخل این کشتی شده بود. حادثه هیندنبورگ باعث شد اعتماد عمومی به ایمنی کشتی‌های هوایی به شدت کم بشه. بعد از فاجعه هیندنبورگ استفاده از کشتی‌های هوایی به شدت کاهش پیدا کرد. ظهور هواپیماهای مدرن که سریع‌تر، ایمن‌تر و اقتصادی‌تر بودند، رقابت رو برای کشتی‌های هوایی دشوارتر کرد. همچنین هزینه بالای گاز هلیوم به عنوان جایگزینی برای هیدروژن و چالش‌های نگهداری اسکلت‌های فلزی استفاده از اونها رو محدودتر کرد. اگرچه کشتی‌های هوایی دیگه وسیله اصلی حمل و نقل نیستن، اما هنوز در برخی کاربردهای خاص مورد استفاده قرار می‌گیرند. به عنوان مثال از اونها برای تبلیغات هوایی، عکاسی و فیلمبرداری، تحقیقات علمی و نظارت به رویدادهای بزرگ استفاده میشه. برخی شرکت‌ها هم در حال بررسی ساخت کشتی‌های هوایی مدرن با فناوری‌های جدیده. هرچی که هست ممکنه به زودی این کشتی‌های هوایی دوباره در آسمان‌ها دیده بشن و مسافرهای زیادی رو جذب کنن. اما این بار بسیار ایمن‌تر و بهتر. این مختصری از تاریخچه جذاب کشتی‌های هوایی بود. بسیار ممنونم از اینکه همواره به ما لطف دارید، کامنت می‌ذارید و بهمون انرژی میدید. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه.